سلام، امروز می‌خواستم توضیحاتی در مورد ناک زدن و اینکه اصلا ناک چی هست و علل به وجود اومدن ناک و دلایل ناک زدن رو براتون توضیح بدم. خب دوستان، این پیستون موتور N20 BMW است که اگه نگاه کنید متوجه بشید اینجا کربوناییه که بر اثر ناک زدن به وجود میاد. دلیل اصلی ناک زدن اینه که بنزین ما تو حالت عادی روی درجه اکتانش باید روی 98 باشه که بنزین سوپر موجود ایران روی 91 و بنزین های معمولی رو 85 که این خودش باعث احتراق ناقص و به وجود آمدن این کربونای روی پیستون میشه. شتابگیری بعد تو موتور میشه و بعد از مدت های احتراق ناقص باعث کج شدن شاتون، خرابی پیستون یا تاقان زدن و حتی ممکنه قفل کردن موتور هم بشه. برای جلوگیری از ناک زدن موتور حتما باید اکتان ریخته بشه توی باک بنزین که درصد اکتان بنزین رو بالا ببره و این کربنای رو پیستون به وجود نیاد و ماشین به هیچ عنوان ناک نزنه.